من یک کمالگرا هستم. من یه بدبختم که توی تمام دوران زندگیم به کمالگرایی به عنوان یه ویژگی مثبت و سازنده نگاه کردم و همه جا با غرور گفتم که من یک کمالگرا هستم. توی بچگی یه بار توی درس ریاضی نمره 19 گرفتم و با خوشحالی اونو به مامانم نشون دادم. ولی نمیدونم چرا اون اصلاً از این نمره خوشحال به نظر نمی رسید. بزرگتر شدم و فکر کردم خب الان دیگه اگه 20 بیارم قطعاً میتونم باعث افتخارشون بشم. اگه توی کنکور رتبه خوبی بیارم قطعاً میتونم خوشحالشون کنم. و اگه دانشگاهی که اونا دوست دارن و قبول بشم قطعاً ازم راضی میشن. اما هر چقدر بیشتر تلاش میکردم اونا ناراضی تر از قبل بودن و وقتی به استانداردهاشون نزدیک میشدم با انتظارات بزرگتری روبرو میشدم. و اونجا بود که فهمیدم پدر و مادر من هیچ وقت از من راضی نمیشن و من به هر موفقیتی دست پیدا کنم اونا قرار نیست به من افتخار کنن و من هیچ وقت برای اونا کافی نیستم. اما الان دیگه من یه بزرگسالم و دیگه هیچ جا با غرور نمیگم که من یک کمالگرا هستم. ولی خب با این وجود هنوزم آثارش رو توی زندگی میبینم. مثلا برای ساخت همین ویدیو من قرار بود 1 ماه پیش این ویدیو رو بسازم. اما چرا الان ساختمش؟ چون که فکر میکردم هر چقدر دیرتر انجامش بدم ویدیوی کامل تری میشه و باید تمام کتاب‌های دنیا درباره کمالگرایی رو بخونم تا بتونم یه متن بی‌نقص بنویسم. و دلیل عقب انداختن خیلی از کارهای دیگه‌م هم همینه. ترس از ناقص بودن. من تا مطمئن نشم که میتونم توی یه کار بهترین باشم شروعش نمی‌کنم. مثلا اگه بخوام یه رشته ورزشی رو امتحان کنم، اولین چیزی که بهش فکر میکنم اینه که آیا میتونم توی این رشته مدال طلا بیارم؟ و اغلب هم به خاطر ترس و انتظارات بالا شروعش نمیکنم. و اگر هم شروعش کنم چون نتایج طبق استانداردهای من پیش نمیره دلسرد میشم و رهاش میکنم. و این تفکر صفر یا صدی رو توی بیشتر جوانب زندگیم دارم. مثلا یه بار توی یه آزمون نصف سوالا رو بلد بودم ولی تصمیم گرفتم اون درس رو 0 بزنم چون نمیتونستم به 50% راضی بشم. همچنین اگه یه روز صبح کمی دیرتر از خواب بیدار بشم و نتونم برنامه‌مو کامل انجام بدم ترجیح میدم ادامه روزم هم خراب بشه تا اینکه یه برنامه ناقص رو ادامه بدم. چون اگه یه روز نمیتونه کاملا روز خوبی باشه پس همون بهتر که کاملا روز بدی باشه. سخت‌ترین کار دنیا برای من تصمیم گیری و انتخابه. به خاطر همین اغلب خرید اینترنتی رو ترجیح میدم چون میتونم تمام کالاهای موجود رو ببینم و با هم مقایسه کنم و بهترین رو انتخاب کنم. اما توی سبد خریدم چندین کالا وجود داره که بعد از چند ماه هنوزم ثبت سفارش نشدن چون هنوزم مطمئن نیستم که آیا با این قیمت این بهترین تصمیمه؟ نکنه کالای بهتری وجود داره و من ندیدمش. بهتره برای بار 100م کل کالاها رو بررسی کنم. من تمام کارامو خودم به تنهایی انجام میدم. بعد اگه یه پروژه به شدت سنگین باشه و زیر فشارش له بشم هم حاضر نیستم بخشی از اونو به کس دیگه‌ای بسپارم. چون به دیگران اعتماد ندارم و فکر میکنم دیگران نمیتونن طبق استانداردهای من انجامش بدن. من حتی گاهی اطرافیانمو به خاطر اینکه طبق میل من رفتار نمیکنن و به جزئیات به اندازه کافی اهمیت نمیدن سرزنش میکنم. مثلا اگه پارتنری داشته باشم که مطالعه نکنه، برنامه‌ریزی نداشته باشه و به فکر پیشرفتش نباشه، به سلامتیش اهمیت نده، باشگاه نره، ظاهرش نامرتب باشه و یا بی‌نظمی کنه، حتی 1 ثانیه هم نمیتونم تحملش کنم. و به خاطر همینم هست که تعداد دوستای صمیمیم به انگشته یه دستم نمیرسه. چون فقط اونا بودن که تونستن از استانداردهای بالای من عبور کنن و جالب اینجاست که اکثرشون هم کمالگران. سخت‌ترین لحظه برای من وقتیه که توی یه جمعی کلمه رو اشتباه بگم و یه حرفی رو بزنم که نباید میزدم. چون تا مدت‌ها قراره توی ذهنم تکرارش کنم و بارها خودم رو به خاطرش سرزنش کنم. و اگه کسی ازم انتقادی کنه یا منو به خاطر رفتاری قضاوت کنه تا بهش ثابت نکنم که داره درباره من اشتباه میکنه دست بردار نیستم. چون از اینکه دیگران نقصهای منو ببینن میترسم. پس تصمیم میگیرم کمتر با دیگران ارتباط برقرار کنم و توی جمع‌ها کمتر حرف بزنم تا بتونم کنترل بیشتری روی اوضاع داشته باشم. من اغلب از رفتار مردم و اوضاع جامعه بیش از حد انتقاد میکنم
و گاهی با فکر کردن زیاد به این موارد احساس ناامیدی میکنم، چون فکر میکنم من با توانایی محدودم نمیتونم تغییر زیادی ایجاد کنم. توی ذهن من یه فرد غرغرو، سرزنشگر، خودپسند و به شدت سختگیر زندگی میکنه. اگه من موفقیتی به دست بیارم، اولین جملاتی که میگه اینه که اینو که همه میتونن انجام بدن. واقعا اسم کارتو میذاری موفقیت؟ تو باید خیلی بیشتر از اینا تلاش کنی تا بتونی به جایی برسی. و اگه روزی خطایی ازم سر بزنه، اون روز عید اونه. و تا ثابت نکنه که من بی‌ارزش‌ترین، بی‌کفایت‌ترین و ناتوان‌ترین فرد دنیا هستم، دست از سرم بر نمیداره. برای این فرد تقریباً کامل هیچ وقت قابل پذیرش نیست و فقط کامل مطلقه که میتونه اونو راضی کنه. بخاطر همینم همیشه به من توصیه میکنه که یا کاری رو انجام نده یا اگرم انجامش میدی به بهترین شکل انجامش بده. کمالگرایی معمولاً به عنوان یه ویژگی شخصیتی شناخته میشه، اما میتونه عاملی برای بروز اختلالات روانی مثل افسردگی، اضطراب و وسواس فکری عملی باشه. بعضی از محققان کمالگرایی رو دارای جنبه‌های مثبت و منفی میدونن و دو مقیاس استانداردهای شخصی و سازماندهی رو به عنوان جنبه‌های مثبت کمالگرایی در نظر میگیرن. اما برخی هم میگن کمالگرایی در هر شرایطی ناسالمه و هیچ جنبه مثبتی نداره. اونا میگن افرادی که به عنوان کمالگرایان سالم تعریف میشن، هیچ وقت به عنوان یک کمالگرای واقعی شناخته نمیشن. حالا از این تعریف که بگذریم، اگه بخوایم کمالگرایی رو توی زندگی واقعی بررسی کنیم، من به عنوان کسی که با این ویژگی زندگی کرده و تمام تأثیراتش رو توی زندگیش دیده، در کمالگرایی هیچ چیز مثبتی نمیبینم. و به نظر من کسایی که میگن کمالگرایی باعث پیشرفت میشه و استانداردهای بالایی برای زندگیشون در نظر گرفتن و بهش رسیدن، هیچ وقت کمالگرا محسوب نمیشن. چون که این افراد اولا تونستن اون کار رو شروع کنن و ادامه بدن و بعدم وقتی به نتیجه تقریبا کاملی رسیدن احساس موفقیت و رضایت کردن و اینا اصلاً با تعریف کمالگرایی جور در نمیاد، چون تقریبا کامل برای یک کمالگرا به معنای شکسته و اونا هیچ وقت با کلمه راضی توی زندگیشون آشنا نمیشن. و بعدم اگه کسی واقعاً با مشکلات کمالگرایی دست و پنجه نرم کرده باشه، به نظر من هیچ وقت نمیتونه اونو به عنوان یه ویژگی مثبت توی زندگیش ببینه. چون برای من که تا به حال به جز عذاب چیز دیگه‌ای به همراه نداشته. با این وجود من خیلی توی زندگیم سعی کردم که با تأثیرات مخربش روی طرز فکرم و همچنین اعمالم مقابله کنم و تا حدودی هم موفق بودم. و حتی الان که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم هم جزئی از همین رونده و فکر میکنم برای این که بریم سراغ راهکارها نیازی نباشه که از مزایای ناکمالگرایی صحبت کنم، چون همه ما میدونیم که ناکمالگرایی به معنی آزادیه و کمالگرایی ساختار مصنوعیه که مانع اقدام و پیشرفت ما میشه. برای تبدیل شدن به یه ناکمالگرا اولین کاری که باید کنیم اینه که طرز فکرمون رو نسبت به کلمه کافی تغییر بدیم. ما وقتی احساس میکنیم چیزی هرگز کافی نیست، معمولاً درمانده میشیم و انگیزمون رو برای ادامه زندگی و تلاش از دست میدیم. هرگز کافی نیست دقیقاً شبیه به یه اعتیاده. ما هر چقدر که کار انجام بدیم و هر چیزی هم که به دست بیاریم بازم احساس رضایت نمی کنیم و دفعه بعد باید دوز بیشتری مصرف کنیم و بیشتر تلاش کنیم. اما این احساس رضایت هیچ وقت قرار نیست به دست بیاد. پس بیاین جمله چندان کافی نیست رو جایگزین این جمله کنیم. وقتی بعد از انجام یک کار این جمله رو به کار میبریم، به این معنیه که ما به یه رضایت نسبی رسیدیم اما بیشتر از اون رو میخوایم و میتونیم با تلاش بیشتر بهترش رو به دست بیاریم. اما هرگز کافی نیست ما رو از تلاش باز میداره و باعث ناامیدی و نارضایتی کلی میشه. چون ما هر چقدر که تلاش کنیم هیچ فرقی نداره. پس چرا باید تلاش کنیم؟ دومین راهکار اینه که مکالمه‌مون رو با خودمون تغییر بدیم. ما معمولاً وقتایی که اشتباه میکنیم بدترین نوع مکالمه رو با خودمون داریم و بدترین کلمات رو برای خودمون به کار میبریم. یکی از راههایی که میتونه به بهبود این مکالمه کمک کنه اینه که فکر کنین دوستتون اومده پیشتون و از اشتباهاتش برای شما حرف میزنه. توی اون حالت معمولا شما دوستتون رو سرزنش نمی‌کنین، بلکه سعی می‌کنین دنبال دلیل بگردین و فوراً با قضاوت و بیرحمی باهاش رفتار نمی‌کنین.
پس از این به بعد با خودتونم شبیه به یه دوست صمیمی رفتار کنین. و موقعی که درباره اشتباهات گذشته‌تون فکر می‌کنین، به جای گفتن باید اینطور میشد، میتونین بگین میتونست اینطور باشه. من میتونستم این حرف رو نزنم، دیگران میتونستن جور دیگه‌ای رفتار کنن و شرایط میتونست جور دیگه‌ای پیش بره. کلمه باید یک کلمه محدود کننده است و اصلا منطقی به نظر نمیرسه. چون برای به دست اومدن یه نتیجه علاوه بر تصمیمات و رفتارهایی که ما انجام میدیم، عوامل خارجی دیگه‌ای هم هستن که نقش دارن و خارج از کنترل ما هستن. راهکار سوم اینه که لیستی از کارهایی که برای انجامشون کمالگرایی میکنین رو بنویسید و بعد شروع کنین و اون کارا رو به فعالیت‌های کوچکتری تقسیم کنین. مثلا هدف شما 1 ساعت ورزش کردن توی روزه. ما میایم با روزی 10 دقیقه شروع میکنیم. یا اصلا با انجام چند حرکت کششی توی صبح شروع میکنیم و اونو به یه خرده عادت تبدیل میکنیم. خرده عادت‌ها انجامشون خیلی راحته، چون معیاری که برای شروعشون در نظر میگیریم خیلی پایینه. مثلا 5 دقیقه حرکات کششی رو ما توی محل کار، خونه، مدرسه و هر جایی که باشیم میتونیم انجام بدیم و نیازی به شرایط خاصی نداره. اگه توی انجام خرده عادت‌ها یا حتی کارهای مهمتون توی طول روز تردید کردین و ذهن کمالگراتون هزاران بهونه جلوی پاتون گذاشت که الان خستمه، هنوزم باید بیشتر بهش فکر کنم، یا اصلا نمیدونین توی اون زمان چه کاری رو شروع کنین، بهتر از تایمرها استفاده کنین. مثلا روی تختتون خوابیدین و برای انجام کاراتون تعلل میکنین. تایمرتون رو روی چند دقیقه بذارین و خودتون رو مجبور کنین تا قبل از تموم شدن وقت تصمیمتون رو بگیرین و بهتر این زمان کمتر از 5 دقیقه باشه. چون گاهی اوقات نیازی نیست تمام احتمالات و تمام گزینه‌های موجود رو بررسی کنین و بعد تصمیم بگیرین. وقتی سود یک کار از ضررش بیشتره، بهتر انجامش بدین و بیش از حد دربارش فکر نکنین. و بعد تایمرتون رو دوباره روی 1 یا نهایتاً 2 دقیقه تنظیم کنین و اولین قدم رو بردارین. نیازی نیست اون کار بهترین کاری باشه که شما توی اون لحظه میتونین انجام بدین. فقط کافیه یه کار کوچیک رو انجام بدین و اصلاً به نتیجهش فکر نکنید. اون کار میتونه خوندن 10 صفحه کتاب، 5 دقیقه پیاده روی، نوشتن یکی از تکالیفتون و یا هر چیز دیگه ای باشه. حتی میتونه خوردن 1 لیوان آب باشه. فقط کافیه خودتون رو مجبور به انجامش کنین و از سر جاتون بلندتون کنه. راهکار 4 استفاده از تکنیک دودوییه. این تکنیک میتونه مورد علاقه یک کمالگرا باشه، چون ما قراره توش یک کار رو به صورت کامل انجام بدیم، اما نه اون کاملی که توی ذهن شماست. بذارین با یه مثال ساده براتون توضیحش بدم. از این به بعد توی انجام کارهایی که فکر میکنیم توشون عملکرد خوبی نداریم و به هر دلیلی فکر میکنیم کامل انجام نمیشن، همین که صرفاً اون کار انجام بشه به معنی کامل بودن اون کار و رسیدن به عدد 1 و اگه انجام نشه به معنی رسیدن به 0. ما اینجا اصلاً به نتیجه کاری نداریم و فقط به انجام شدن یا نشدن کار فکر میکنیم. مثلا ارائه یه مبحث توی کلاس عدد 1، ارائه ندادنش عدد 0. سلام کردن به یه دختر یا پسری که ازش خوشمون میاد عدد 1. چیزی نگفتن و از کنارش رد شدن عدد 0. این بستگی به اهداف شما داره که توی چه زمینه‌ای ازش استفاده میکنید. اما باید یادتون باشه که ما توی این تکنیک اصلاً به کیفیت اهمیت نمیدیم، چون انجام شدن اون کار و تکرارش در طول زمان خودش کیفیت رو بالا میبره. پس در ابتدا فقط کمیته که اهمیت داره. یادتون نره حتی اگه شما اون ارائه رو خراب کردین و همش رو یادتون رفتم، بازم عدد 1 رو میگیرید. راهکار 5 اینه که موفقیتامون رو بنویسین. یه دفتر کوچیک بردارین و هر موفقیتی که کسب میکنین رو توش بنویسین. فرقی نداره اون دستاورد چقدر بزرگ باشه. حتی اون کاری که با استفاده از تکنیک دودویی انجام دادین هم توش بنویسین. این دفترچه موقعی که فکر میکنین توی این هفته، ماه یا سال هیچ موفقیتی به دست نیاوردین، میتونه بهتون یادآوری کنه که چقدر راه رو تا اینجا اومدین. راهکار 6 اینه که شورش کنین. سعی کنین گاهی کارایی رو انجام بدین که یه شورش در مقابل ذهن کمالگراتون محسوب میشه. مثلا اگه دائم نیاز به تایید دیگران دارین و از انجام کوچکترین اشتباهات توی جمع هم ترس دارین، بهتر گاهی اوقات به عمد این کار رو انجام بدین. مثلا توی جمع با صدای بلند بخندین، یا با دوستاتون توی یه مکان عمومی آواز بخونین، یا با یه غریبه حرف بزنین. نیازی نیست این کار غیر قانونی یا خطرناک یا خیلی زشت باشه.
همین که کمی از احساس شرم بیش از حدتون کم کنه کافیه. گاهی هم میتونین علیه نیاز به بی‌نقص بودنتون اقدام به شورش کنین. مثلا چند دقیقه از یه فیلم رو رد کنین. یه تکلیف رو ناکامل انجام بدین و یا اگه همه سوالای یه کویز رو بلدین نیم نمرش رو ننویسین. بعدش میبینین که هیچ اتفاقی نمیفته. مثلا من توی دقیقه 5 و 6 این ویدیو چند ثانیه‌اش رو ناقص گذاشتم و ادیت نکردم. اما با این وجود این ویدیو هنوزم میتونه ویدیوی خوبی محسوب بشه. و آخرین نکته اینه که پیشرفت رو به عنوان موفقیت در نظر بگیرید. افراد ناکمالگرا به جای انتظار نتایج کامل، انتظار پیشرفت و ثبات کامل رو دارن. اونا پیشرفت روزانه‌شون رو جشن میگیرن، حتی اگه انجام دادن یه حرکت شنا در روز باشه. و معتقدن موفقیت اونطور که توی مدرسه، محل کار و جامعه به ما آموزش داده شده چیزی نیست که به صورت یکجا به دست بیاد، بلکه به صورت مرحله‌ای به دست میاد و ما پس از گذر از یک مرحله وقتی پاداش اون مرحله رو دریافت کردیم، برای اینکه توی مرحله بعد بیشتر طعم موفقیت رو بچشیم بیشتر تلاش میکنیم و توی هر مرحله به مقدار یا کیفیت کار انجام شده اضافه میکنیم و اینطوری روند پیشرفت ما تبدیل به مجموعی از موفقیت‌های کوچیک میشه که ما رو به سمت موفقیت‌های بزرگتر هدایت میکنه. اما اگه از همون ابتدا بخوایم فقط رسیدن به هدف نهایی رو یه موفقیت در نظر بگیریم، مثلا اگه هدف نهاییمون انجام 50 حرکت شنا توی روز باشه، پس سعی میکنیم زودتر به این هدف دست پیدا کنیم تا زودتر به این احساس موفقیت برسیم و این باعث میشه این هدف کنترل زندگی ما رو در دست بگیره و مدام بهمون احساس عذاب وجدان بده و دلیلش هم ساده است، چون هیچ کس نمیتونه از همون اول هر 50 حرکت رو انجام بده. پس ناخودآگاه ما برای فرار از استرس و احساس ناکامی به فعالیت‌های مثل گشتن بی‌دلیل توی فضای مجازی و انجام کارهایی که هیچ گونه ریسک شکستی ندارن، مثل تمیز کردن اتاق برای بار 100 و درست کردن یه شیرینی جدید و حتی گاهی کارهای سختی که به برنامه روزانمون هیچ ربطی ندارن رو بیاریم. به خاطر همینم هست که وقتی میخوایم درس بخونیم یا یه کار مهم رو انجام بدیم، گاهی حاضریم کل کارهای خونه رو جای مامانمون انجام بدیم ولی اون کارو شروع نکنیم، چون توی شستن ظرف‌ها هیچ گونه احتمال شکستی وجود نداره و بهمون هیچ ترسی نمیده. و حالا که این موارد رو بررسی کردیم و راهکارهایی رو ارائه دادیم که میتونین از همین الان شروعشون کنین، حواستون باشه که توی انجام همه این راهکارها دیگه دچار کمالگرایی نشین و سعی کنین هر دفعه طبق موقعیتی که توش قرار دارین یکیشو امتحان کنین و هر نتیجه‌ای که به دست آوردین به عنوان یه موفقیت کوچیک توی مسیر رسیدن به ناکمالگرایی ثبتش کنین و لطفاً توی کامنت ها از کلماتی مثل کامل و بی‌نقص استفاده نکنین، چون این ویدیو یه ویدیوی ناقصه و من صرفاً به خاطر ساختنشه که نمره 1 رو گرفتم.